چطوری بچه‌ها؟ درود بر شما. اومدم راجع به این نیو ای آی اسلاپ صحبت کنم و ترندی که سر میازاکی شده. میازاکی دارن بولی میکنن و حتی اینجا اگه نگاه کنیم صحبت هایی که داره میشه در رابطه با این کلیپ میازاکی. یه نفر اینطوریه که نه اصلا حرفشو متوجه نشدن، حرف درستش در از اینه، جیبلیفیکیشنه چیه. هر کسی داره یه نظری میده، یعنی همطوری که میبینم خیلی کامنت های مختلف زیاده، هر کسی یه جور داره نظر خودشو بیان میکنه و اینکه چطور آقا این حرفش اصلا ضد ای آی نیست، نه ضد ای آیه و این صحبت ها این شکلی. من راجع به یه سری چیزا میخوام صحبت کنم و نمیتونستم صحبت نکنم و یه سری متن هم نوشتم، یعنی از لحظه‌ای که بیدار شدم تا الان درگیر این مسئله بودم. مثلا دیشب داشتم میخوابیدم، چشام بستم، 5 دقیقه میگذره یهو یه موضوع به ذهنم میرسه، وایسش رو میگیرم و اینطوری هم که اوکی من باید مثلا این راجبش صحبت کنم. اول صبح پا شدم بعد تو چنلم اولین چیزی که چشمامو باز کردم راجبش نوشتم در رابطه با نقش هنر توی سیاست و استفاده های ابزاری که به شکل مختلف ازش میشده شد، تاریخچه هنر و تأثیری که میتونسته بذاره با محدودیت و سانسورها، حالا این بدون روح بودن و تمام اجنده هایی که هست. و چون یک سری چیزا رو نوشتم از رو میخونم، خیلی به هم ریخته است حقیقتا. از الان اینو باید بهتون بگم به خاطر اینکه الان ساعت چنده؟ 2 ظهر. من مثلا از 11 که پا شدم، حالا یعنی از دو ساعت زودتر هم پا شده بودم، ولی از 11 که نشستم مثلا پایین قضیه و یه سری چیزا رو بنویسم، هرچی میگذره هی چیز مختلف دارم بهش اضافه میکنم و این داره خیلی بد میشه، خیلی داره به هم ریخته میشه و هم ریختم بود. نشستم مرتبش کنم ولی از روش میخونم که اونقدر دیگه ذهنم نپره. احتمالاً دوربین منو داشته باشید دیگه، نمیخوام مثلا اینطوری باشه که فقط فوتیج بازی بذارم و روش صحبت کنم، مثلا هر از گاهی دوربین رو نگاه کنم تو روحتون. و توی این ویدیو خیلی راحت بگم یه سری چیزا رو بهش اشاره میکنم و بیشتر آموزش مغلطه است، یعنی 30-40 تا مغلطه مختلف فکر کنم قراره بگم و چطوری اینا رو تو 2-3 تا جمله فقط میشه پیدا کرد. 2-3 تا AI پس الان یه آپدیت جدید داده و نقاشی دسترس پذیر شده. یه کلیپ از میازاکی ترند شده که قبلا چند نیماری بهش اشاره کردم و فکر کنم همین تلگرام گذاشته بودم و بحث‌های مختلفی سر این قضیه شکل گرفت. اولم نمیخواستم ویدیو در این رابطه با این قضیه درست کنم، ولی خب الان میبینید که اینجا ویدیو یه مسیر مشخصی داره، الانم نگاه میکنم و اونم تعریف یه سری صحبت هاست و کشیدن مغلطه ازشون بیرون. اما اینکه چرا اینطوری میشه و صحبت در رابطه بیشتر با مغلطه هاست، آموزش مغلطه، تا نظر من اینه که خیلی ساده است. به نظر من یه جمله بیشتر نداره. من این نتیجه ای که AI بیرون میده از ته دل ازش متنفرم. تمام شد، ویدیو تمام شد. اگه نخوام سراغ مغلطه اون بحثا برم، همین تعفن برانگیزه، حال به هم زنه، نجسه، یعنی اصلا ناامید کننده است، حال بد کنه. اما گفتن این قضیه به هر شکلی هیچ وقت کافی نبوده و اون بحثا در نهایت به نسبت همین واکنش ها خب به وجود میاد و اینطوری بودم که اوکی من یه سری از بحثای تو اینترنت رو میگردم به جای، چون یه کاری که مثلا بعضی موقع میکنم با ویدیوام اینه که بحث های مختلف رو تو ذهن خودم شکل میدم و چند تا ساید مختلف رو مثلا فکر میکنم به اینکه چند وجهی، مولتی دایمنشنال، اینا ممکنه چه بحثایی با هم بکنن، ولی هر بار این کارو کردم دیدم که هنوز به سطح حماقت یا بحث یک سری نمیتونم برسم و مثلا بهترین راه حلش این نیستش که من چند وجهی مثلا در نظر بگیرم، اینه که من برم ببینم چند تا بحث هست، چند تا وجه مختلف الان میشه پیدا کرد، فقط همونا رو راجبشون صحبت کنم و تمام. البته اینکه می‌خواستم این ویدیو رو درست کنم اینم تاثیر داشت که هر چی اومدم بنویسم هی نامیتر میشدم و میرم مثلا کسی نفهمیده، قرار نیست بازم بفهمه و یا حتی بعضی موقع نمیتونم رو حرفشون سوار شم چون متوجه مغلطه میشدم و اینطوری بودم چطوری سیمان بذارم رو آجوری که چیده نشده، یا اصلا آجوری نیست، چیه دیگه، پلاستیک چیز، اصلا
نمیشه اون بحث رو جلو برد. انقدر احمقانه است. باید اون مغلطه رو ازش بکشی بیرون و بگی که آقا تو هیچ بحثی رو جلو نبردی، بحثو عوض کردی، فقط داری میپیچونی. ولی یه ذره فکر کنم طول بکشه با ما برسه. الانم نگاه میکنم چون یه سری چیزای دیگه نوشتم واسه خودم. یا علی اصلا ببینید همینجوری واسه خودم نوشتم، خودمو خالی کردم. و هنر بر من همیشه با ارزش بوده و هر بحثی که قرار بکنید نسبت به هر حرفی که من قرار بزنم احتمالا ممکنه باز توش خطا باشه، ممکنه خودم خطا داشته باشم تو حرفام که شما متوجه بشید من نشم. پس عمیقا پیشنهاد میکنم بگید بهم این خطاها رو از من بگیرید منطقی، ولی لطفاً این اجازه رو بدید که ویدیو تموم شه، تمام صحبت‌های من رو بشنوید. اگر قرار نیست این کار رو بکنید، هر حرفی که شما دارید کامنت میکنید از الان زیر سوال میره. خیلی راحت اینو بهتون بگم. شما برای کامنت گوشن این ویدیو، برای بحث کردن، باید اون استناد و حرفهای من رو باید کامل بشنوید. اگر که قرار نیست این کارو بکنید، من نمیفهمم چیه بحث شما باید سوار شه. ولی آره، اگر یه بحث به خصوصی خودتون دارید که میبینید مثلا میتونید پیدا کنید ما بین حرفام، اگه حرفام خیلی زیاد بود، تو دیسکریپشن نگاه کنید، شاید تایم بندی زده باشم، اون بخش رو نگاه کنید و به نسبت اون چیز فقط صحبت کنید و توی کامنت های یوتیوب یا حتی دیسکورد میتونید راجع بهشون صحبت کنید. من خودم رو کامیونیکیتور خوبی نمیدونم، یعنی شکل صحبت کردن نوشتار اصلا فاجعه. و این توییتر رو ببندم رفرش نشه. و به اون شکل هدفم دیبیت کردن و بردن در بحث نیست. خیلی به هم ریخته و شرم شروعات یکم شده، ولی خب بالاخره من اون دوستی هم که بیش از حد ووک اوپن ماینده، یا نه اینکه این تعریف های این برچسب ها رو به خودم میزنم، یا هر برچسبی که منفعت یا ضرر داره به هر سمتی هستم تا اون کسی که با من بحث میکنه اون نتیجه دلخواه رو بتونه از توش در بیاره. maybe I'm too woke. به خیلی سمت‌های مختلفی میشه رفت سر این بحث AI و یک سریشون رو از جا میندازم، ولی شاید در حد اشاره بگم. مثلا اینکه AI صرفا یک ابزار برای مردم یا آرتیست ها نیست و در دست دولت و سیاست مدارا هم قرار داره. یه چیز کاملا ساده و میتونن به راحتی جهت اهداف مختلفی ازش استفاده بکنند و خواهند کرد هم، و حتی به همین بهونه هم ما باید آگاهیمون رو نسبت به این چیزها بیشتر کنیم. هرچند که چیزی که برام بامزه است اینه که یک سری جاها مثل این که حتی نیاز نیست دولت کاری بکنه، مردم الان از اونا بدترن. نقش هنر در طول تاریخ زمان، جنگ، سیاست، سانسور و اینا رو نمیشه نادیده گرفت. ابزاری بعضن هنر برای پروپاگاندا توسط دولت‌ها برای کنترل افکار عمومی استفاده میشه شده، یا میتونه ابزاری باشه که توسط مردم برای مبارزه با ظلم، دفاع از آزادی و الی آخر، و در ساده‌ترین حالت این وو کردن یک احساس در شما استفاده بشه. حالا با ظهور این مثلا هوش مصنوعی، هوش و جنریتیو بودن این چیزها که خیلی با تیراژ بالا هم ماشاءالله جنریت میکنه و با سرعت عجیب و غریبی، به راحتی میتونه یه سایه بزرگ بندازه رو هنری که میتونه موجب بازنویسی تاریخ بشه یا روحی رو به یک آدمی بده. و این یک حقیقت ساده است، نه یک توجیه یا بهونه برای حذف AI، که آقا یک چیزایی هست که میشه در نظر گرفت و یکی از این چیزایی اینه که این ابزار دست دولت‌های فاشیستی هم میتونه استفاده بشه، که خب امیدوارانه جدای از این که همه ترجیح میدیم خوک باشیم تا فاشیست، امیدوارانه دیگه نه، این آگاهی رو نسبت به این ابزار و این آرت و این چیزها داریم که میدونید یک سری اتفاقا نیفته. حالا امیدوارانه این تولید حجیم و انبوه از چیزها باعث مخفی شدن چیزهایی که نباید و شکل دیگه‌ای سانسور کردنشون نشه، یا حتی چرا اصلا اون رو گفت معدم عوض میخوام اگه کات زدم بخاطر معدمه، هرچند ممکنه اینجا هم یه لحظه نیاز داشته باشم که خودم بفهمم چی گفتم، یا اصلا چرا حالا اونو گفت این سانسور کردن اینا. همین از دست دادن اصالت و جنبه‌های اجتماعی و عاطفه و ادب انسانی به نظر که کاملا از دست رفته همین الان هم. حالا نه کاملا، یه سری کلمات کلیدی رو سعی می‌کنم استفاده نکنم. موجب این خطا خواهم شد چندین بار، میدونم، همه، اکثرا، کلا، کاملا از بین رفته. It's hopeless.
اینطور نیست. ولی خب حالا مسئله این نیستش که فقط AI موجب همچین خرابی هایی میشه یا میتونه بدی هایی رو داشته باشه و قطعا داره. هر چیزی بدی و خوبی های خودشو داره. اتفاقا خیلی صحبت خوبیه که قبل AI چطوری بود. قبل AI مگه همه چی هنر بود؟ کاپیتالیسم مگه خراب نکرد همه چیز رو؟ اتفاقا همین کاپیتالیسم هم مثلا میگم همیشه یک بحثی بوده قبل AI که آقا خیلی همینطوری اثر میسازن، اصلا توجه نمیکنن به مفهوم پشت هر چیزی. هر چیزی مگه هنره؟ حتما هر چیزی عمق نداره و این حرفا که منم خیلی قبول دارم. اتفاقا کاملا اوکیه. خیلی ظرافت خاصی همیشه میخواسته تشخیص ابجکتیو یا سابجکتیو بودن چیزها و تشخیص یا گذاشتن یک چهارچوب و درست کردن یک چکلیست که اگه چیزها از اون چکلیست رد بشن یک اثر تبدیل به یک اثر و هنر خوب میشه یا نه. چیزی که به نظر من تقریبا ساده است. تقریبا. و صرف مخاطب خوب بودن هم کافیه برای درک مسئله. اما نکته اینه هیچ وقت ساده نبوده. نه تنها ساده نبوده فهموندن چنین چیزی، بلکه حتی سخت‌تر هم شده با وجود AI و اولویت بندی آدم ها نسبت به این ابزار یا هر چیزی که هست و کلا AI و مخصوصا واکنش نرمی ها بهش. و نیازه بگم بحثم الان این نبود که آیا هر اثری به عمق نیاز داره یا نداره، اصلا عمق داره یا نداره. دقیقا دارم میگم که بله قبل AI هم حتی تشخیص یک اثر خوب و هنر اونقدر راحت نبود، مخصوصا که هر چی جلوتر اومدیم رسیدیم به قول یک سری عزیزها به نسل مفهوم، نسل تشبیه، نسل این به نظر من خوبه، این به نظر من هنره و همه چی سابجکتیوه که خود این هم یک مغلط است. جلوتر اینا رو همه رو میگم که در نهایت مارکت رو همین آدما کپیتالایز کرده و هنر مدرن و واکنش خود آرتیستا نسبت به اون هنر یا مخاطب‌های معمول یک سری بحث‌های خودش یه جوری درست می‌کرده که همیشه نشده اون نتیجه درست رو خیلی راحت ازش بیرون کشید و یک سری اثرها هم که همیشه برای جذب مخاطب و فروش بودن همیشه و روی این مسائل سوار می‌شدن تا اینکه یک چیز فرهنگی باشن یا حالا اصلا هر چیزی به جز فرهنگی، نه اینکه صرفا یک ابزار برای تبلیغات و درآمدزایی یا ایجاد پروپاگاندا یا خراب کردن ارزش هنر که هیچ ارزشی واسش قائل نیستیم و نمیدیم. صرفا کافیه تو یک لول ناخودآگاه یک سری تصاویر به چشم ما زیبا بیان و همین که زیبا بیان و بگیم آرکین هر فرمش یک والپیپره و زیباست کافیه دیگه. بیشتر از اون علاقه به چیز بیشتری نداریم. این که اون مغزمون جیگلی جوری میکنه حس میکنیم که با هنر ارزش قائلیم، هرچند که همین هم مغلط است. خلاصه که توجه به عمق و جزئیات اینا که میگم مغلط است جلوتر میگم چراها، بر همین میگم ویدیو رو کامل ببینید. الان من قرار نیستش که بگم این فیلم این نمادگرایی ها رو داره، این سریال این موزیکش اینجا فلانجا خیلی خوبه، ولی نمیدونیم چه جوری خوبه که چرا خوبه. چرا الان تو نظر شخصی تو اصلا بگو، اشتباه باشه. نظر شخصی تو بگو چرا خوبه. میگم صرفا این شکلی که نوشتم میخوام از این پیچیده‌ترش نکن. جلوتر به همه این اشاره میکنم. خلاصه که توجه به عمق و جزئیات و تشخیص اینکه چی خوبه چی خوب نیست خیلی مهمه. چه برای باسوادهاش چه نرمی‌ها همیشه اینطوری بوده که این درگیرها باشه و هر کدوم از این آدم‌ها چه باسواد چه بی سواد نسبت به اون مسئله و با وجود تخصص از یک طرف بیش از حد بیفتن و از هیچ کدوم از اون جبهه‌ها اون ظرافت متقابل یا ظرافت نسبت به اون چیز نباشه. از اون طرف هم گفتم دیگه هر کس یه جور حرفه یه سری اشخاص رو دنبال میکنه که باورهای خودش رو ساپورت کنه. فلان هنرمند میگه بازی هنر نیست یا فلان هنرمند میگه بازی هنره. یا الان AI خود من رو میکنه هنرمند، AI آرتیست. کارش نمیشه کرد. بازی کثیفیه، درگیر یک سری مسائل ریز جزئی حتی به نظر سطحی شدیم که به صورت پروانه‌ای اتفاقهای خیلی مهمی رو میتونن رقم بزنن. همیشه صدای یک عده بلندتر هیچ بیشتر هم زر میزنن و بنا به دلایلی آدم‌ها گوششون هر کاری میکنی فقط اون صدا رو میشنوه و اصلا میخواد که بشنوه. حس می‌کنم دارم دیوونه میشم. یعنی
بدترین فوش هم به بقیه تو یک سال اخیر سر مسائل مختلف، چه ووک چه چیزایی این شکلی شده. 2+2=4. گفتم تو ویدیو مارول رایوالز اگه اشتباه نکنم، میرم تو گیم به یارو می‌نویسم 2+2=4. یارو اینجوریه که من ساپورتم مردم فلان، اینجا 2+2=4. نمیگه 4ش هم تازه نمیذارم، میگیره 2+2 رول. 2+2 چند؟ تو من جواب بده. یعنی انقدر فوشرم واسه من، انقدر وزن پشت این هست نمیفهمم چی دارم میگم. 2+2=4. فاکینگ چطور سخته و چطور داریم انقدر بد یک سری چیزها رو بازمعنی میکنیم به اشتباه که به نفع خودمون بشه. چطور نمیتونیم حقیقت رو بپذیریم و باز استفاده‌ای که میخوایم رو ازش داشته باشیم. اوکیه، اتفاقا من دارم میگم اوکیه، ولی اینکه حتما باید ارزش بدیم به چیزی که دارای هیچ ارزشی نیست، یا چیزی دیگه یه بی‌ارزش کنیم، یک سری چیزها رو دیمونایز کنیم، حتما جایگزین کنیم. چرا؟ چطور نمیتونن دو تا چیز همزمان وجود داشته باشن فارغ از ارزش و اینکه اصلا چه هدفهایی رو به دست میارن؟ این که من بدم میاد انقدر هم حتی ربطی به کپی رایت و بازار و اینا بگم نداره که بازم جلوتر اشاره میکنم. همه اینا رو، همین بحث هم باز میتونه یه مغلطه بشه و در هر صورت که کثافت این دزدی هنری، ولی برای من فعلا همینه، بیروح هنر نیست، بیشتر یک عقبگرد انگار تو بشریت تا پیشرفت. و فقط AI هم نیست، خیلی جای دیگه هم اینطوری انگار. هرچی تکنولوژی جلوتر اومده، به جای اینکه خلاقیت و آزادی عمل بیشتر بشه، فقط و فقط اون آشغال بیشتر شده و تنبلی و چیزایی که خودتون بهتر میدونید. منظورم ووک و اینو LGBT و چیزا نیست. الان میگه آره هر چی اومدیم جلوتر ووک و LGBT اینجور چیزا بیشتر شد. نه آقا، من اتفاقا خیلی هم ساپورت میکنم از LGBT و همین الانم هم داریم میزنیم بیراهه و همین الانم هم درگیر این صحبت هم اگه شدید یه جای دیگه اون قلادتون رو اگر ول میکنن یهو میافتید به جون کامنت ها راجع به یک چیز دیگه صحبت میکنید، اجازه بدید شاید من یک سری مثال ها رو بزنم، یک سری حرفا رو بزنم، ولی تا اونجا که میشه خودم هم در تلاشم این خطر نداشته باشم، چند تا مسیر مختلف نزنم، تیکه های رندوم اینساید جوک نذارم تا اونجا که میشه. و بحث همین آرت، نقاشی، هنر، روح، پشن، بحث این نیستش که تکنولوژی یا AI باید کلن حذف بشن یا کلن بدن. خیر، حرف من این نیست. ترجمه‌ایه که به نسبت این ابزار دارن آدم‌ها و شکل استفاده. در شرایط مختلف ما آدم‌ها باید یک سیچویشنال اورنس داشته باشیم، آگاهی نسبت به شرایط و توجیه‌های مختلفی در شرایط مختلف، توضیح و توجیه‌های مختلفی میتونه وجود داشته باشه. اما بازم برای چند بار تاکید میکنم، دقیقا برای من به همین سادگی AI is not art. و یه سری بحثا هم پیدا کردم، الان همونا رو روشون میخونیم و کار در میارم. یواش یواش میخوام برم سمت اون مغلطه ها رو توضیح بدم. همین بحث سیاست یا کپی رایت از همونجا شروع کنم که گفته بودم یه هزار تا کوفت و زهرمار که ملت وسط میکشن تا اتفاقا دفاع کنن از هنر. اشتباه، کاملا اشتباه. در جا با مثالش اول شروع کنم تا اینکه مغلطه‌اش رو بگم. مثل قضیه یاسوکه میمونه توی اساسینز کرید شادوز. یک موضوع بیشتر نباید برتری داشته باشه، اصلا برتری که نه، بحث یک موضوع بیشتر نیست و اونم حقیقت اینه که بازی یک فیکشن یا مستند که بخوایم و به نسبت که چه ادعایی داره و چه هدفی رو میخواد به دست بیاره، که بخوایم وارد این بشیم که یاسوکه تو واقعیت وجود داشته یا نه. اما همه الان دارن سر این بحث میکنن، چیزی که من تو ویدیوم 10 ماه پیش هم گفتم. حتی اگه همین الان هم بحث عوض شه و راجع به این مسئله بخواید یهو کامنت کنید، بازی رو باختید، چون صحبت اصلا این مسئله نیست. شما الان نباید درگیر این مثال ها بشید، باید درگیر منظور اون مثال و اینکه چطور کمک میکنه به موضوعی که طرح کردن بشید. و البته منم باید توانایی اینو داشته باشم که خوب از این قضیه استفاده کنم. ولی خب حتی اگر تو ویدیو دیگه هم میبینید انقدر اصرار دارم درگیر مثال ها نشم، بخاطر اینکه ذهن آدم ها معمولا میره سمت مثال ها و میگه نه توی این یک مورد مثال به خصوص بالاخره ثابت شد که فلان. اوکی،
یک سری مقالطه میگم تو ذهنتون داشته باشید و تعریفشون رو هم توی صفحه میذارم که اینجور چیزا باعث ریدن تو بحث میشه. خیلی ساده. چه گرایی اگه اشتباه نکنم یا واتاباوتیسم که دقیقا هدفش خلاصه میشه به اینکه پس فلان چیز چی. بحث یوسوکه رو الان من کردم، یعنی یهو شما درگیر اون صحبت میشی، اون هیچ، یهو بگی چرا همین صحبت رو نسبت به گوستاو سوشیما نکردی. مقالطه بعدی استرامن، مرد پوشالی، نمیدونم چجوری ترجمه میشه کرد استرامن، نمیدونم، که به هدف تحریف نظر طرف مقابل استفاده میشه. مثلا من طرح میکنم داستان اساسین دیگه عمیق نیست، یکی میگه پس تو میخوای کل بازی مستند باشه؟ داداش بحث در رابطه با افت کیفیت این موضوع طرح شده، این مسیر داره چیده میشه، چطور اون مسیری که تو داری طی میکنی میتونه کمکی به این قضیه بکنه، اگر نمیتونه چرا تبدیل به یک چیز دیگه‌اش کردی که بتونی به صحبت من حمله کنی راحت تر. یک مغلطه دیگه تغییر موضوع یا رد هرینگ که هدفش هم پرت کردن حواس از بحث اصلیه. یه سری از اینا خیلی نزدیک به همن. من میگم یه هنر نیست یا اساسین که قرار کلا تو این ویدیو شلاق کاریش کنیم و هی دارم مثال میزنم، تو گیم پلی مشکل زیاد داره، اما یکی میاد میگه تو 4 تا شهر میتونی بگردی. موضوع و مشکل اصلی طرح شده کنار گذاشته میشه و بحث میره سمت ویژگی های دیگه. چرا صحبت راجع به ویژگی های اون چیز داریم میکنیم؟ اوکی، اون ویژگی ها رو داره سر جاش، نه من احمقم نه تو. این چیز چی؟ و با این که میدونم الان یه سری چیزا رو بد دارم کنار هم میچینم و مسیر ویدیو شاید ممکنه عجیب شده باشه اگر من نتونم کارم درست انجام بدم، یه مغلطه دیگه هم باید بگم، دابل استاندارده که خودش رو تعریف میکنه، خیلی راحته. ولی اگه بخوام با بازی مثال بزنم که مثلا اینجا نوشتم، یکی میگه اساسینز کرید والهالا مهم نیست کارگر چی باشه، بازیه دیگه، ولی به سر شادوز که میرسه میگه چرا تاریخی نیست. دابل استاندارد. سر AI و کپی رایت هم همین. من بازی پایرت میکنم، اوکیه، ولی نقاشی رو پایرت میکنه، اوکی نیست. آزادی آزادی اشتراک گذاری چیزها و استفاده‌ای که ما میتونیم ازشون بکنیم. توجه میکنید به کجا داریم میرسیم؟ متوجه میشید چرا مهمه این مغلطه‌ها رو وسط کشیدن و گفتنشون؟ میبینید چقدر مغلطه توی یک خط جمله میتونه باشه و یک بحث ساده بین دو نفری که حتی متوجه نمیشن به هم چی میگن چقدر عمیق میشه شد توش و چند تا خطا پشت سر هم میشه گرفت. هنوزم بشین سر جاتون که حالا بازم مغلطه هست، دارم نگاه میکنم، هنوز بازم من باید مغلطه بگم، ولی نیازه که این مغلطه رو بدونید. این امیدوارانه به حق اودین نیاز نیستش این مغلطه ها رو الان واسهتون مثالش شد و اون کانتکستش رو توی اون شرایط AI و آرت بچینم دیگه. یعنی من دارم به شما میگم X به علاوه ایگری مساوی Z، شکلم گذاشتم جلوتون، زاویه‌اش هم مشخصه دیگه، خودتون در بیارید دیگه. حالا 2 به علاوه 2 چند؟ بذار من معنی رو سرچ کنم که بهتون بگم. معنی مقدار، ارزش، هدف، کیفیت، غیره و یکسان. ولی مغلطه الان حالا به نسبت معنیش چی میشه گفت نامرتبط، false equivalence، امیدوارم پرونانسش اشتباه نگم. مثلا یکی میاد میگه داستان اساسینز کرید شادوز باز هم جذابه یا بحث برانگیزه یا هر چیز دیگه. یکی دیگه میاد میگه خب فورتنایت هم بحث برانگیزه. بحث برانگیزها با هم یکی انها، ولی چون جفتشون بحث برانگیزن مقایسه درستی نمیشه و هنوز نامرتبطه و بازم باعث میشه بحث اصلی گم بشه. و بازم میگم برای هر کدوم از این مقاله‌ها که دارم تعریف میکنم، چه نسبت اون جمله‌ای که گفتم چه نسبت شرایط دیگه‌ای که جلوتر توی ویدیو مطرح میشه، امیدوارم خودتون متوجه بشید و اون مقاله‌ها رو پیدا کنید. مخصوصا اینکه قرار نیست هر مثالی که میزنم اون مقاله‌ها تکراری رو دوباره بگم. شاید هم اشاره کنم که مثلا میگم آقا این جمله بازی اون 12 تا مقاله قبلی رو توش داره با یه دونه دیگه. حالا مثلا یه مقاله دیگه هم میشه گفت appeal to emotion، توسل
اتکا کردن به احساسات فکر کنم میشه مثلا فارسیش، به جای منطق. مثلا من میگم سیاست های اساسینز بده و اینم بگم و من فارسی انگلیسی قاطی میزنم وقتی میگه جفتشو بلد نیستم، نه اینکه بلدم و فارسی بلد نیست، جفتشو بلد نیستم، جفتشو ریدم و همین. الان اگه قرار بحث بریم اون سمت که دیگه واقعا هیچی دیگه، خودش هم بازی دوره نقلت. ولی مثال برای این اپیل تو ایموشن، من میگم سیاست های اساسینز بده و بعد در استودیو تخته بشه. یکی میاد میگه فکر کن یک نفر کارش از دست بده، چطور میتونی همچین حرفی بزنی؟ از دست دادن کار و احساسات طرف چی؟ احساسات منی که توسط این آرت AI داره پرووک میشه چی؟ اصلا چه AI باشه چه نباشه. جدا از این که هدف اون چیز به صورت مشخصی چیه، حالا جدای از این که به نسبت این مغلطه هدف اون چیزی که راجع بهش صحبت میکنی به صورت مشخص چیه و ممکنه مرتبط به احساسات هم باشه دقیقاً حتی. یا مغلطه منواگن فلسی که همه یا تعداد بسیار اینو میگن پس درسته، که دیگه اصلا خیلی دیگه زای است. من نمیدونم چجوری مثلا همچین چیزی رو باید شهر داد واسه یک نفر، ولی خب چیزی که خیلی درگیرش میشه. که این ظرافت این مغلطه، این جالبش اینجاست که من اینطوری نوشتم که توجیه آمیز باشه چرا دارم بهش اشاره میکنم. حتی ممکنه با تاریخ و نظر ثبت شده خود مردم تو یک بازه درگیر بشه این قضیه. یعنی چی؟ مثلا سایبرپانک، یکی میاد الان میگه بعد آپدیت های بازی خوبه، دارم بعد میچینم، این جمله به نسبت آپدیت روز اول حقیقت داره، خوبه، تو شرایط بهتری قرار داره و الان بازی مورد قبولیه که واقعا میشه بگی خوبه. میبینید درگیر مثال داریم میشیم. نه من هنوزم نمیتونم قبول کنم سایبرپانک بازی خوبیه. Shut the fuck up جف. Shut the fuck up. فقط بذار از این مثال رد شیم. میاد میگه اوکی، پس میاد میگه سایبرپانک بعد این آپدیت خوبه. یکی میاد میگه همه اولش گفتن بده و بد بود هم، پس هنوز بده. بندواگن فلسی. به جای بررسی واقعیت و حقیقت در لحظه، بعضی موقع‌ها سوار بر تاریخ، سوار بر استنادی شده که حتی اگر در تاریخی وجود داشته گذشته، تاریخش گذشته دیگه بی مصرفه، دیگه اون یک حقیقت نیست. اگه بعد نگفته باشم این تیکر. یا مغلطه، بعضی از این مغلطه‌ها توجه میکنید به اون جمله که گفتم نمیخوره ها، یعنی حتی با این کسایی که به این ساید قضیه هم داره میخوره، چون من یکی دو تا جمله گفتم الان دارم اون مغلطه‌ها رو میگم که مثلا هم این طرف قضیه AI defenders art defenders جفتشون ممکنه مغلطه کنن. مثلا مغلطه appeal to nature و طبیعیه پس بهتره، که این بحث رو اتفاقا حتی بچه‌های چت خودمون هم کرد که گفتن بابا حاجی این بحث AI احمقانه است بابا، قبلا مگه سر موزیک نمیگفتن اینو؟ این هم همون دیگه، این هم همون. قبلا سر موزیک میگفتن این صدای گیتار تو کامپیوتره پس موزیک واقعی نیست. یا حتی اگه مثلا به یه شکل دیگه بخوام همین مثالو بزنم، تو دنیا دیجیتال باشه جفت مثال‌ها هم، طرف میگه المان فانتزی الدرینگ جذابه ولی دارک سولز 1 چون واقعی بود پس بهتره حاج، سنگین‌تر و طبیعی‌تره. این میتونه یک استدلال برای یک شخص فرد باشه اما مساوی با بهتر بودن و حقیقی بودن اون مسئله نیست و بهتر بودنش باید از منظر منطقی ثابت بشه. مثلا بگی اوکی گیتار با فلان چوب رو هیچ برنامه‌ای نمیتونه ثبت کنه یا درست چون فلان. و آره اصلا صحبت هم صحبت چیز دیگه ایه، تفاوت داره. چیزی که AI داره جنریت میکنه اصلا نقاشی و هنر نیست، ما داریم در رابطه با هنر صحبت میکنیم. پس این جمله دوتا مغلطه درس تو خودش داشت. این مثالی که زدم، یعنی این مثال، خود این مثال هم باز دو سه تا مغلطه تو خودش داشت. صرف یک مثال خالص و کافی برای این مسئله اپیل تو نیچر نبود. یا مزخرف ترین مغلطه حداقل تا اینجا، این یا اون، 0 و 1 که ماشاءالله تو همه آدما هم هست.
و اگه اشتباه نکنم میشه فالس دایلما که من میگم از AI خوشم نمیاد و اینطور بهم گفته میشه که تو حتما هیتری از پیشرفت بدت میاد. یا یه مثال دیگه، من از اساسین خوشم نمیاد پس تو از فلان چیز خوشت میاد یا بدت میاد، یا چرا از فلان اساسین خوشت میاد، یا اگه از این خوشت نمیاد از اون خوشت میاد. کلا حتی به نسبت همون چیز هم میتونه باشه. تو از AI خوشت نمیاد ولی چرا یه استفاده دیگه میکنی، ولی خب اون یه مغلطه دیگه است، اونو جلوتر چیز میکنم. بذار یه جوری بگم. به صورت خلاصه با صحبت شما انگار یک کلید روشن شده که اون ورش حتما باید خاموش باشه، 0 و 1 نمیتونم بگیرم نم چی کار میکنم، و اینطور نشون داده میشه که فقط یک یا دو انتخاب وجود داره، در حالی که میشه یک نظر بینابین یا شرایطی داشت بدون وجود دابل استاندارد، یا اصلا حتما اون چیز مطرح شده به خاطر یک چیز به خصوص نبوده و محدود به اون چیز به خصوص نمیشه. من اگه از AI بدم میاد از کلیت AI بدم نمیاد، یا از اساسین بدم میاد به خصوص ربطی به تایتلش نداره، به خصوص مربوط فلان چیزه، اگر به خصوص مربوط فلان چیز میشه توی اون پکیج حتما. و الان مثلا یه مثال دیگه باز اینجا هم دوباره چند تا نوشتم چون حس کردم این ممکنه یه ذره بیراهه بزنه. اگه من بگم از دیسکو الیسیوم بدم میاد کافی نیست، بعد دقیق بگم از چی بدم میاد و شاید باز اون مورد هم به خصوص شرایطی تو اون اثره یا اون مورد کلن که یه بخشی از وظیفش هم رو دوش منه که این رو مشخص کنم از چی دقیقا بدم میاد توی این مورد یا به خصوص خوشم میاد یا هر چی. یه مغلطه دیگه داریم به اسم تو کوآکوه. رو صفحه میذارم همه اینا رو که اگه خواستید سرچ کنید، اگه منم اشتباهی داشتم بگید حتما بهم. و اینا هم اینه که آقا من خودم هم همین کارو کردم دیگه حاجه، تو هم همین کارو کردی دیگه. خودم هم الان من خودم دارم میگم، خودم هم از فیلتر AI استفاده کردم برای یکی از پستام تو اینستا تو که روی صفحه میذارم. پس حرفم بی سند، بی اعتبار و دیگه فاقد ارزشه و من دارم دروغ میگم یا شامل دابل استانداردم که باز داره بحث عوض میشه. اینا چیدم که میدونید بفهمید چه بحثی ممکنه وجود بیاد. بعضیشو سعی کردم خودم در نظر بگیرم که این شرایط مختلف در نظر بگیرم، امیدوارم پیچیده نشده باشه. اگه حس کردید دارم چیز میگم رد شید راحت ازش. ولی حالا شامل دابل استانداردم در صورتی که حرف استفاده از AI نبود، کلا اصلا بحث هنر بود و فهم این موضوع که این آشغال یک فیلتره، در بهترین حالت یک فیلتره، یک چیز جنریتیوه نه یک چیز ساخته شده فارغ از خلاقیت و هر چیزیه و با درک این موضوع و آگاهی داشتن نسبت به خودم، شرایط و چیزها از اون ابزار باز استفاده کردم و میدونم چقدر خشک و بیروح و اینجور چیز هاست. پس هنوز اون حقیقت من و نظر من نسبت به اون چیز سرجاش مونده و این مغلطه ها همش سوار روی چند تا صحبت ساده میشه، مثلا دفاع از هنر به بهونه لایسنسینگ و کپی رایت و عملا یه بحثی که دو طرف قضیه بازندن چون همش رو مغلطه و بحث های دیگه دارن سوار میشن تا اون چیزی که باید. ما باید بفهمیم در مرحله اول بحث چیه. بحث اینه که AI فاقد روح و زندگیه، هنر همیشه یه جور بیان روح و احساسات انسانی بوده و مشخصا استفاده های دیگه هم ازش شده، اما AI فقط یک سری داده و الگوریتمه. AI چیزی رو تجربه نمیکنه، فقط تحلیل و ترکیب میکنه. هنر حتی اشتباهاتش هم وزن و حس خاصی پشتش داره، حتی چیزی که به عمد تو اثر گذاشته نشده و خطا داشته یک لذتی درش هست، حتی چیزهای ناخودآگاه ارزش، حس، روح و حال خودش رو داره و AI فاقد هر کدوم از این چیز هاست و این مفاهیم و ارزشی که داره بهش داده میشه داره بیارزش میکنه هنر رو. تفاوت خلق و ساختن رو چطور ملت متوجه نمیشن؟ چطور به جای گرفتن خطاهای خودشون و درگیر یه سری کانسپت های سطحی شدن و اصلاح کردن خودشون نسبت به اون چیزها درگیر این میشن که به جاش بگن
رفرنس گرفتن آرتیست ها رو مقایسه میکنن با AI و میگن که آرتیست ها هم دارن دزدی میکنن. واو. یه چیزی همین وسط باز کنم خیلی یهویی. شما مخاطبید، به شما چه؟ تو متخصصی؟ تو فکر کردی حالیت میشه؟ من و تو چی کاره ایم؟ اصلا کار من و تو نیست نظر دادن. من و تو سواد و درکش رو نداریم، پس فاقد ارزش هر نظری که نسبت به این چیزها میدیم. همین جمله خیلی ساده کوتاه میشه کرد، همین ساده دیگه. نظر نده چون متخصص نیستی. فکر کنم نمیدونم نمیخوام بشمرم، ولی 6-7 تا مغلطه حس میکنم تو خودش جا میده. یک سری از اونا رو نوشتم، اشاره میکنم. appeal to authority یا argument from authority، اگه اشتباه نکنم اینو جلوتر بهش اشاره میکنم، توضیح نمیدم، توضیحش جلوتر میدم ولی اسمش رو صفحه میذارم. خود استرامن تو خودش داره، مغلطه سیرکلار ریزنینگ رو داره. کاری که این میکنه یه دایره فرض که درست میکنه، این بحث همینجوری دور خودش میپیچه اینطوری که آقا این خبر دروغه، خب چون خبر گزارهای مثلا رسمی نگفتن. بعد مثلا طرف میگه چرا، خب فکر میکنی خبرگزارهای رسمی حتی حقیقتو میگن؟ خبرگزار رسمی مگه دروغ میگه؟ حتی این چیز خاصیه به مورد، به خاطر همین رو قضیه خبرگزار سوار شدم. چیزی که یه موقعی آدم‌هایی مثل انروتیتو یه سری نفهمای این شکلی رو این شکل چیزها سوار میشن و یک سری توجیه و مثلا استدلال‌های منطقی میارن تا اون باور خودشون رو تبلیغ کنن بیشتر و پکیجشون رو در اصل بفروشن، ولی خب انقدر منطقی و گمراه کننده به نظر میاد که کار خودش رو میکنه. مثلا ما اینطوریم که آقا پورن بد، این یک حقیقته، پورن مساوی بد، ایتس بد، ولی یهو یارو اینطوری میکنه LGBT بد، چه ربطی نداره با هم. احتمالاً هم اگر توی بحث‌های مختلف درگیری بودید سر این چیزها دیدید به شکل‌های مختلف که طرف اینطوری میکنه که خب پورن اگه بد نیست، پورن بده دیگه. حتی چند تا یوتیوبر و کانتنت کریئتور مینستریم میتونم اسم ببرم بین ایرانی اصلا مد نظر نیست، ایرانی‌ها که اصلا هیچ، خارجی‌ها که مثلا درگیر این قضیه شده بودن. فکر کنم یکی چیز بود، رفیق دکتر ریسپکت کی بود نمیدونم که پشت دکتر ریسپکت هم نگرفت، اون اینطوری بودش که آره من بچم نمیخواد هم چیزی رو ببینه، یا حتی از بهونه بچه استفاده میکنه، من بچم نمیخوام هم چیزی رو ببینه، نمیخوام واسه بچم تبلیغ بشه اینجور چیزها، پرنم که بعد در نتیجه LGBT ها حذف، همون برن دوباره هیدن سوسایتی بشن. کاری ندارم درگیری این مسئله نشی، من راجع به LGBT یهو صحبت نکنیم. اپیل تو چیزو گفتم، اتوریتی رو گفتم، تو کردنشیالز رو فکر کنم گفتم، یعنی کسی که مثلا فقط اینطوری میشه، کسی که فقط یک مدرک یا اعتبار یک سندی داره، یک عنوان رسمی چیزی داره و یه سری چیزا خیلی دقت و ظرافت میخواد. خب اگه همه چی نباید رو استناد بره جلو، الان چطوری تو داری میگی خودش میتونه یه مغلطه باشه که تو یک مدرک یا عنوان رسمی، نه استناد اون شکلی بود مثلا با آزمایش برن، باعث درستی اون حرف میشه؟ چطوری این مغلطه است؟ یه مغلطه دیگه هم داریم، دقیقاً نمیدونم درست سرچ کردم یا نه، appeal to ignorance کلا ignorance argument from ignorance. و موقعی که آقا یه نفر میاد از نبود یک مدرک قطعی استفاده میکنه به عنوان مدرکی برای رد کردن یا قبول یک ادعا، چون هیچ فیزیکدانی، هیچ موزیشنی، هیچ آرتیستی از این نظریه حمایت نکرده، پس قطعا اشتباهه، یا برعکس درسته، جفتش اشتباهه. یه دونه فالس دایکتمی هم میشد گفت، رو صفحه میذارم ولی به نظرم میشه حالا اونقدر روش سوار نشد، ولی مثلا میگم یه جمله ساده که تو متخصصی سید حرف درزش نداره یهو اینقدر مغلطه خوش جا میده. و آره تمام این حرفا گفته میشه، زده میشه و تهش به 10,000 شکل مختلف، یعنی انقدر راه و روش این آدم رو پیدا میکنن تا باهاتون بحث کنن و
باور خودشون رو ساپورت کنن و فقط اون رو به عنوان یک حقیقت محض ابسولوت نشون بدن، حتی تلاش نمی‌کنن برای اینکه شکلی نشون بدن که چند حقیقت همزمان میتونه وجود داشته باشه و واقعا هم همینه و میتونه وجود داشته باشه، که آدم حالش به هم میخوره. نمیدونم، شاید من دیوانه هستم و احمق، میگم maybe I'm too woke. AI یک ابزاره که برای گسترش توانایی هنریتون باید استفاده بشه، نه اینکه بشینه به جای شما هنر درست کنه. چرا ربات باید بشینه مثلا هنر درست کنه؟ که نمیکنه، هم در حال حاضر نمیکنه، صرفا نقش تلویزیونی رو داره که از شبکه و سرویس های دیگه میدوزه، یک فیلتر روش میندازه، شما هم با دکمه کنترلت داری شبکه ها رو عوض میکنی. That's it. و احتمالا چند تا جمله دیگه حالا بشنویم. تمام اینا رو بالاخره من گذاشتم که مغلطه اونا رو من بهتون میگم. Who asked؟ اصلا مگه میشد این صحبت ها رو کرد و به who asked جمله طلایی نرسید؟ جمله‌ای که به محض اینکه گفته میشه یک دیوار جلوتون گذاشته میشه. اصلا همین که دیوار جلوتون میذاره این خودش دقیقا همون مغلطه است. Cry about it. هیچی جلوی این قضیه رو نمیگیره یا فیکس نمیکنه. خب کی اونقدر نایو و ساده است که همچی فکری بکنه؟ کی گفت اصلا جلوی این قضیه رو قراره بگیریم؟ What؟ معلومه هر احمقی میفهمه که نمیشه جلوی این تک رو گرفت. یا حالا مثلا یه شرایط من توصیف میکنم. آقا الان بابت اینکه گفتی برام ارزشی نداره این صحبت ها یا cry about it، فکر میکنن آدمو میتونن شما رو توی شرایطی قرار بدن و بعضی موقع میدن به نسبتی که خودتون توی این تله بیافتید که برای ثابت کردن خودتون بیافتید تو دام. یعنی به جای اینکه الان راجع به اون استادتون صحبت کنید، باید خودتون رو ثابت کنید. فکر یا اصلا به نسبت همین چیزی که گفتم cry about it، ممکن است فکر کنید بس تموم شد چون بیفایده است. ای اودین بزرگ مرا مرحمت بده. Society, humanity, I'm just a human after all. با پارچاب میخورم after all, don't put the blame on me. مغلطه اولی که توی این قضیه هست و who asked و اینا، dismissal یا irrelevance fallacy آخمدم و بدون دلیل کل بحث رو بیارزش جلوه میده. عملا دیسمیس میکنه دیگه. Sergeant! There is a bomb on our head. Dismissed. Send $5 billion to Palestine. چرت و پرت. مغلطه دوم، اون لحظه حالا برعکس کلمه انگلیسیش به ذهنم نرسیده ننوشتم، همین الانم ridiculousness، نمیدونم، اپیل کردن و هول دادن خودتون به سمت اون یا اون طرف به سمت یک موقعیت تمسخر آمیز و حماقت انگیزه و قرار دادن اون شخص توی اون شرایط تا استدلالتون رو زیر سوال ببره یا کاری بکنه که توی یک موقعیت دفاعی قرار بگیرید. که من همیشه میگم مثلا اینو به شکل مختلفی گفتم، مثلا هر موقع بحث مثلا سمت دعوا فیزیکی میره، اصلا نباید بحث دعوا فیزیکی بکنید. اتفاقا باید شما اینطوری بگید اوکی تو من کتک هم بزنی، حتی اگه در همین هم مثلا برنده بشی و تو باشی به نظر توی اون دعوای فیزیکی، هنوز هم نتونستی استدلال و منطقی از خودت نشون بدی. تو با زور بازود میخوای استدلالت رو به تصویر بکشی و منطقی جلوش بدی یا حضرت حماقت؟ یا گفتم دیوار کشیدن عملا خودش مغلطه هست. اینو من باید یه بار دیگه سرچ کنم مطمئن شم که ببینم درست یادم بود دیگه. Stonewall fallacy. Refusal to communicate. Such behavior occurs in situations as marriage counseling, diplomatic negotiations, politics and فلان. یه دیوار کشیده میشه جلوتون تا نشه بحث رو ادامه داد. بعضی موقع ها با کلیشه، یعنی اتفاقا با صحبت کرد، با ادامه دادن اون صحبت، اون شخص داره دیوار میکشه جلوتون و باید جلوگیری کنید از اینکه اینگیجمنتی داشته باشید با صحبت‌هاش. مثل همین که در رابطه باش گریه کن، چند تا هدف رو همزمان به دست میاره.
شما ممکنه درگیر اون بحثه بشید، بگید نه من گریه نمی‌کنم، بقیه بخندن و اتفاقی اینو تو بین سیاستمدارا چیز رسانه خبری ممکنه زیاد ببینید. طرف مثلا تو یک جمعیه برای اینکه یک سوال خوب رو شات داون کنه سری کمدی تمسخرآمیز چرت و پرت میگه. یا حتی بذارینم gaslighting some form of fallacy. Gaslighting isn't a fallacy. Logical fallacies are flawed, deceptive, or false argument that can be proven wrong with reasoning. Reality as they بقیه‌اش نزد. خودتون سرچ کنید دیگه، خودتون سرچ کنید میاد. Gaslighting may use logical fallacies, but it is a different kind of thing. It means to manipulate someone by psychological means into questioning reality as they understand it. اوکی فلسی نیست، ولی خب یه لحظه خوب شد این اشتباهو منم نکردم. میخواستم بگم که عملا شما رو گزلایت میکنن که انگار مشکل از شماست که وارد بحث شدید و دارید جهت به خودتون میدید که چرا اینقدر اهمیت میدی، حالا اونقدر بزرگ نیست این مسئله. اصلا خود این که داری اهمیت میدی به این مسئله و داری راجبش صحبت میکنی خودش یه مشکله که هیچ نیازی نبودم مثلا اینجوری بگم، ولی خب حالا مهم نیست. اگه بیدارتون کرد امیدوارم بیدارتون کرده باشه. و بازم نیازه بگم تو همین جمله قبلی باز کوچیک یا بزرگ نشون دادن قضیه هم اشتباهه و در نظر گرفتن حقیقت نیست و انکار کردن عملا ایگنورنسه که چقدر این قضیه کوچیکی یا بزرگ. یک بحث ظاهرا کوچیک قطعا میدونیم که میتونه نمایانگر یه مشکل اساسی تر باشه دیگه. اثر پروانه‌ای که این همه واسش اشوه میریم میدونیم همه جا کار میکنه دیگه. یعنی یک قانونی، یک رولی که رو همه چی سوار بشه. But no Jeff you're wrong. پس آره به اهمیت نشون دادن یک طرف دیگه، چه از طرف من، چه از اون طرف، چه از هر طرف، هیچ کمکی به قضیه نمیکنه. شما باید دو طرف قضیه و حقیقت هر طرف رو متوجه بشید و با درک بیشتری و همونطور که گفتم خودآگاهی کامل نسبت به شرایط و چیزها یک تصمیمی رو بگیرید و درست شرحش بدید. اما نه، حالا که این حرفا زده میشه گفته میشه که نه بابا تو داری به خودت اهمیت میدی یا بایست هستی، که اینم مغلط هست دادش گلم. اگه یه لحظه فکر کردی مثلا خیلی ولی اینو گفت اشاره کرد، اینم مغلط هست. عزیز گلم، داداش گلم، خواهر گلم، اگه بخوای اینطوری بپیچونی و حمله به انگیزه بکنی به جای بررسی خود استدلال، ریدی، یعنی نشستی نیت یارو یا انگیزش رو بهش حمله کردی تا حرفش بی‌اعتبار شه. که شما اینقدر مغلطه یاد گرفتید؟ چطوری هزار روش پیدا میشه برای دفاع از مزخرف به جای بهتر شرح دادنش یا آگاه کردن ملت نسبت بهش؟ When did this shit happen؟ صرفا میدونید نتیجه همه اینا میشه همش داد و بیداد، یک سری دعوا و بحث و درست کردن گروه‌های افراطی از هر طرف که در نهایت یکی میاد از هر دو طرف خسته میشه در نهایت و آخرم نمیفهمه چه خبره و هیچ گروهی هم آخر نمیتونه هیچ تأثیری بذاره بعضا مثبت، در صورتی که باید متوجه این موضوع شد که چند حقیقت همزمان میتونه وجود داشته باشه و یک منطقی در هر دو طرف قضیه میتونه وجود داشته باشه. هر طرف قضیه یک منطقه مخصوص به خودشون رو میتونن داشته باشن که کنار هم قرار گرفتن اینها خیلی بهتره. نیاز نیست حتی یک گروه سوم شکل بگیره یا اصلا گروه شکل بگیره. این چیزها میتونن کنار هم قرار بگیرن و نیاز به این سواسازی آدما و تقسیم شدنشون و درگیر شدنشون تو گروه ها به شکل های مختلف هی نشه که از دور هم شبیه به یک سگی باشن که فقط پارس میکنن تا در نهایت هم احمقانه جلوه بدن اون مسئله و اون چیز رو یا واقعا هم احمقانه کنن. به شکل‌های دیگه این نتیجه بهتری میشه گرفت از چیزها و هنوز هم یک سری استفاده ها رو از ابزارها داشت با یک سری منطق‌های ساده تر. ولی خب 2 علاوه 2 مساوی 4 تا اینجا بس. برای مثال تو همین قضیه بایست بودن، بذارید الان خودم رو بگم. بله من بایست هستم نسبت به هنر. ممکنه حتی فرصت شغلی از دست بدم در آینده نسبت بهش و از دست دادم هم.
و هر چیزی که ممکنه به ذهن هر کسی برسه و هر مثالی که میخواد الان بزنه در رابطه با بایس بودن و اینکه چطور من این نظرها رو دارم با یک پیش زمینه به خصوصی مطرح میکنم و هیچ منطق و استدلالی درشون وجود نداره. اما همچنان جدای از هدف گرفتن شخص من، حرف من درسته یا نه؟ اصلا خودم هم نمیگم حتما درسته و الان با اطمینان 100 ایگویستیکال نارسیستیکال فلان فلان باور دارم که یک برتری دارم و میبینید همین بحثا، این چه بحث احمقانه این شکلی میگیرم. این همین الان ذهنم در جا رفت سمت این چیزا، اینقدر با آدم این شکلی صحبت کردم و همین الانم دارم گولتون میزنم، مانیپیولیتتون میکنم، دارم به نظر جلوه میدم که من نارسیستیک نیستم، ایگویستیک نیستم، چون صرفا تو این شرایط قرار گرفتم، بخاطر همین اون آمادگی رو داشتم، ولی من دارم گولتون میزنم. همین الان متن جلومو دارم مینویسم، میخونم، الان دارم چرت و پرت. ولی خب میفهمم صحبت کردن سخت، میفهمم، متوجه میشم، خودم هم توش راحت نیستم و هنوزم خوب نیستم، به شدت دارم براش تلاش میکنم و اتفاقا چون باور دارم و پذیرفتم که یک گاو هستم 10 برابر گاو دارم تلاش میکنم که از این نادانی و ناآگاهی به نسبت چیزها فاصله بگیرم و باعث میشه حتی به یک سری چیزها بیشتر ارزش بدم و اهمیت بدم. صحبت کردن سخته، حتی با متوجه شدن این مغلطه ها. اگه تا الان ویدیو دیدید و از این مغلطه ها، از این شکل صحبت ها آگاهی نداشتید که 2 نفر ممکنه بحث کنن، چطور ممکنه هی به هم بپرن و همه حرفاشون اشتباه ازنم، ممکنه به نظر بیاد با هر کی هر حرفی دارید میزنید و هر کلمه‌ای که داره هی میگه مغلطه است. اما خیلی از اینا به عمد نیست، باید توجه کنید به این قضیه. طرف مقابل یا هیچ کس امیدوارانه اونقدر احمق نیست برای همین خطاها و این میس کامیونیکیشن ها برطرف بشه، خیلی چیزها راحت تر جلو میره امیدوارانه، در صورتی که آدم ها صحبت کردن رو یاد بگیرن و اینکه نیاز به دعوا نیست، نیاز به دیکتاتور و فاشیست بودن نیستش که یک نظم و استبداد کلی و یک رفتار مشخص و ابسولوتلی برای همه باشه. خب چرا جیزس کرایست جای هممون زندگی نکرد اگر قرار بود همه قرار شبیه جیزس کرایست باشیم؟ چرا باید یک تصویر مشخص باشه و بین همه کپی پیست بشه؟ قطعا هر کدوم از ما به شکلی یونیک هستیم، ولی فکر می‌کنم بد چیدم کلا یه تیکر رو، مخصوصا که اصلا اینجا هم اشاره نکردم ولی یهویی به ذهنم رسید. ولش کن، سوارش نمیشم. شما هم یه قدم عقب برگردید و سوار بر روی موضوعی که روی این تخته نوشتم نشید. من روی این تخته این مسئله رو طرح کردم، من الان دارم میگم اگه حلش کنی اصلا اشتباهه، من باید اینو پاک کنم. حالا اینکه بعداً دوباره طرح کنم یا نه، حالا باید ببینم، بعد خودم بیشتر راجع بهش فکر کنم. و بله، بازار آزاده و بله، شما پول دادی، یه ابزار داری، حالا چه با دزدی چه با لایسنس، پولی که مثلا به آرتیست ها دادی برفرض، مثلا هر چیزی داری جنریت میکنی، اوکی، استفاده کن. نیاز به حذف چیزها از ریشه نیست. بازم میگم مثلا بحث این نیست، این نبود و اون چیز ممکنه حتی یه میوه از خودش بده که به کار همه بیاد. صحبتی که اگر یادتون باشه در رابطه با آهنگ دورچی دمتینگز کردم، خیلی کوتاه، که آدما جدیدن عادت کردن خیلی سریع همه چیز رو از ریشه میزنن و حذف میکنن یا جایگزین میکنن یا کلا همه چی. کلا بخاطر یک سری به خاطر 0 و 1 بودن که حتی بهش افتخار میکنن، بعضی میدونن، بعضی از مخاطبایی که الان این ویدیو رو دارن میبینن حتی باشون هم صحبتم و اینطوری که افتخار میکنن به 0 و 1 بودن و رادیکال بودنم، یه موقع‌هایی باعث جبهه‌گیری‌هایی میشه که عموم رو حتی بی‌سوادتر میکنه نسبت به چیزی به خاطر اشتراک نگذاشتن اون چیز یا در جا بکنش سریع و منفی نشون دادن به یک جبهه. اینم جا انداختم یه جا وسط ویدیو جا میکنم احتمالاً یا با متن یا با وایس. حتی همین قضیه که مثلا یه بحث میکنم خب بیا این آرتیست فلان اثر رو خلق کرده و اتفاقا خیلی هم با ما رزونیت کرد، خیلی دوست داشتنی. هر اثری هم که مثال بزنیم، مثلا چیزی که تو ذهنم میاد چه بدونم، من بایندینگ اف آیزاک همین الان دیدم، سرج تانکیان وکالیست سیستم آف داون، گوجیرا، هر چی، ولی گوجیرا نمیدونم استفاده کردن، همینطوری دارم میگم، 1000 تا دیولپر و آرتیستی که اینا خودشون از AI استفاده کردن. خب الان چی؟ خب اوکی، من هنوز به مصرف کردن محتواشون ادامه میدم، قطعا حس متفاوتی خواهد داشت و کلن از یه جایی به بعد
تجربه کردن یه خیلی اثرها حس متفاوتی داره. یک سه جا با ارزش تر کرده اتفاقا هنر رو، دستش هم درد نکنه. ولی مثلا چرا رادیکال برخورد کنم و اینطوری کنم که مثلا توی مخاطب فلانی سازنده با AI مثلا موافقن، پس من کل رابطم با تو رو کات میکنم. همون قضیه از ریشه زدن شد دیگه. من تو رو کلا ریشه میزنم، تو رو کلا حذف میکنم، به خاطر یه همچین موردی من با تو کلا هیچ ارتباطی نخواهم داشت و ول کن پرانتز بس. رسیدیم به اینجا. همیشه همینطوری سخت بوده به یک نفر بگم چه مفهومی چه حسی پشت هر خط و مفهوم چیزها هست، ولی انگار الان غیر قابل ممکن تر شده اگه متوجه حرفم بشی. مثلا بارها نمونه زدم سر دوش گرفتن تو سینما توی اون فیلم هیچکاک که میتونه نماد اگه چیز خاص نسبت به فرم اثر باشه و مثلا اون چیزی که داره و داستانی که داره روایت میکنه و ممکنه در نگاه اول به نظر یه روزمرگی ساده بیاد، ولی یک سری جاها نیاز هنر و پارالل شدن اون هنر با واقعیت باعث یک سری کج فهمی میشه که آدمو اذیت میکنه و به نظر نمیاد اونقدر عمقی توش باشه، در صورتی که تمام این چیزها میتونن اینتنشنال باشن و به شکلی شاعرانه و زیبا حسی رو در ما پروک کنن یا چیزی رو به ما برسونن. چرا مثال دوش تو یک فیلم کیارستمی طعم گیلاس، پنجره ماشین سمت راست پایین تره به نسبت که اون کرکتر چقدر درون خودش رو بیشتر نشون میده و باز میکنه، ولی سمت راننده بسته است. این یک چیزیه که مثلا یک هنر روایت، چیزیه که ساده به نظر میاد به خاطر اینکه ما ماشین برای ما یه چیز دسترس پذیره. روی این کلمه توجه کنید، اینا رو دارم میگم که درجا برم بپرم اون چیز بعدی. یه چیز دسترس پذیره و چون نرم شده، به این کلمه هم توجه کنید، دیگه نمیام دیگه، اینقدر میمون که نیستیم، چون نرم شده، چون دسترس پذیر یه سری چیزا اینقدر دیگه عادی به نظر میاد که فکر نمی‌کنیم شاید میدونین شاید اصلا با اون پروسه چیزی نداشتیم، ارتباطی نداشتیم، مثلا اینا رو نمیفهمیم، ولی کلا رد میکنیم اینا رو. و یا حتی اینطوریم که خب اوکی یک روزی AI هم به خودآگاهی میرسه و این کارا رو میکنه، حالا ارزش داره یا نه. اینم میذارم آخرش صحبت میکنم چون خیلی کوتاه، خیلی هم میخوام راحت چیز کنم، نمیگم الان سورپرایز. اما این همش تغییر چهارچوب و بازمعنی کردن چیزها در صورتی که یک سری جاها درسته. یه مثال احمقانه‌اش که میخوام الان یهو بزنم رسید همین الان، مثلا میگن آقا تعریف سامورایی عوض شد، ریبرند کردن خودشونو، حقیقت ژاپن الان این بوده، این هست هنوز. نه، یک سری چیزا بازمعنی میشه در طول زمان و سامورایی یک معنی داشته، الان یک معنی دیگه خوب خوش گرفته که کاملا اوکی. ولی این پروسه داره، این با یک یک سری شکل‌هایی این اتفاق افتاده که قابل پذیرش بوده، اصلا نیاز نبوده یک لیبل جدیدی به چیزی زده بشه. که حتی همین صحبت هم خیلی هم میکنن که چرا هر چیزی میاد حتما باید یک لیبلی بهش بخوره، حتما باید برچسب به همه چی بزنی. باید بزنی چون باید بتونی سوا کنی، باید بتونی سوا کنی. نمیتونی وقتی میخوای به یه چیزی اشاره کنی بگی اون اژدهاها هست که اینجاهاشون تیغ داره، دستاشون چپکی 65، میای میگی وایورن، باید اون برچسب رو بزنی، باید بتونی اون سوا سازی رو بکنی. میای یه شرایطی رو میخوای شرح بدی، میای میگی کوموربی، اوکی، بایدیه. یه سری جاها درسته که از اون ور قضیه میتونی بیوفتی و یه مرزی داره و با یه استاندارد این کارها باید انجام بشه، ولی خب حالا این تغییر چارچوب و بازمعنی کردن چیزها، اونم به بدترین حالت و این شکل به نظر من حال به هم زنی. الان ملت میگن نقاشی دسترس پذیرتر شده. What the fuck؟ منظور چیه دسترس پذیر شده؟ یک، تو نقاشی نمی کنی، این اولین اشتباهت که that's gonna make you mad لما. دومین اشتباه اینه که نقاشی از نسل اولی که آدما با سنگ و زغار رو دیوار میکشیدن دسترس پذیر بوده و هنر چه بدون تکنولوژی چه با اون یکی از قابل دسترس پذیرترین
شکل‌های بیان انسانی بوده همیشه و هست. AI که گفتیم دیگه برای تولید تصویر، اتوماتیک سازی روند یک سری چیزها، نه خلق یا دسترس پذیر کردن چی. تو همین جمله هم باز مغلطه هست. عملاً مفهوم دسترس پذیری رو تغییر میدن تا طوری نشون بدن که AI یک تحول یا حتی یک نیاز بوده. فهمیدن این مغلطه خیلی به نظرم مهمه، چون تغییر مفاهیم برای نشون دادن یک چیزی به شکل دیگه یا نتیجه گرفتن ازش به نسبت بحث و اون استنادی که طرفداری چیزی که همیشه بوده و عملاً بازم باید برای یک سری خاک بر سر بگی 2+2 چند؟ داخل 2+2 و مفهوم دسترس پذیر رو دیگه باش ور نرو. بحث به جهنم هر نتیجه ای میخواد داشته باشه، مفهوم دسترس پذیر رو باهاش ور نرو. هیچ وقت نقاشی برای یک عده خاص نبوده و نیست، خارج از آرت استایل و هر چیزی. یعنی نه اینکه یعنی اونا، اگه بعد جمله بندی کردم شاید نیاز باشه بگم، نه اینکه مثلا آرت استایل دسترس پذیر نیست، نه اونا هم دسترس پذیره، اونا هم میتونی یاد بگیری و استادی کنیشون و حتی همون آرت استایل به خود اضافه کنی. That's totally okay. چون انحصار طلبی و اینا رو بذارم آخرش، چون آخرش نوشتم ولی نمیخوام چیز کنم فعل بداهه طور بگم که اون متن خراب شه. هیچ وقت پس نقاشی برای یک عده خاص نبوده و نیست، اما شما تنبل‌تر از این هستید که یک قلم بردارید. حتی بر همین نوشتن و دادن پرامپت هم تنبل هستید. چون چرا اینو نوشتم؟ طرف نوشته بود Mid journey is just too much work. قربونت بشم. AI artist اصلا مزخرفی که معنی نداره. پس همین جمله دیگه نمیتونم حرف بزنم. دسترس پذیر شده عملا یک فریب زبانیه. دسترس پذیری به این معنی نیست که حالا هر کسی 4 کلمه بنویسه، یه دکمه فشار بده و تصویر بسازه. این بحث خود نقاشی و مهارت هنری رو از بین میبره و جوری جلوه میده انگار هنر فقط یک خروجی تصویریه، نه یک فرایند خلاقانه. یه مغلطه دیگه هم باز تو جمله هست، مقایسه غلطه هستن. یه راه جدید برای تولید تصویر به وجود اومده، نه خلق یک نقاشی و یک مهارت. از همون اول بحث باید تموم میشد و نباید حتی تو اون لول های بعدی قرار میگرفت که توی اون لول های بعدی بگیم مغلطش چیه. فریب زبانیه، داره اینطور جلوه میده. اصلا اینا ربطی به هم ندارن که کنار هم قرارشون میدی تا بخوای از جفت اینا یک مغلطه در بیاری یا نتیجه در بیاری و جلو ببری، نتیجه بگیری. مثل این میمونه که بگیم چاپگر باعث شده نوشتن دسترس پذیرتر بشه، یا به دستگاه چه بدونم ایر فرایر نمیم چی بهش بگیم چف، بهش بگیم آرتیست. نوشتن، آشپزی دسترس پذیر بوده، فقط انتشار سریعتر شده. توی پختن فقط اون زهرمار چرخوندن یا اکسیژن رو چه آدم اونجا رو 2+2=5. یه مغلطه دیگه هم تازه باز داریم، appeal to progress میشه اگه اشتباه نکنم. بذار ببینم، سرچ نمی کنم، بعضی اینا رو سرچ کنید، ممکنه به حتما مغلطه نباشه ولی چیزی که دارم میگم چرا appeal to novelty، appeal to progress، آره اوکی، اینا مغلطه است. appeal to authority fallacy، appeal to progress، appeal to accomplishment، نگاه کنید دیگه، appeal to consequences، appeal to فلان، appeal to فلان، appeal to pity. اینطوری که چون تکنولوژی پیشرفت کرده پس ذاتاً این تغییر خوبه، 1000 تا استفاده ازش میشه کرد دیگه حاج. چرا اونا در نظر نمیگیری که خود اینم باز مغلطه بود جدا. ولی همه پیشرفت ها لزوما ضروری یا خوب نیستن. ولی دقت میکنید، امیدوارم اگه تا اینجا حرف ویدیو رو گوش داده باشید چند تا چیز یاد گرفته باشید. اگه بلد بودید که من خیلی خوشحال‌تر میشم. Thanks God. خب و امیدوارم واسهتون خسته کننده نبوده باشه. ولی اینکه تو یک جمله میگی، این جمله رو میشه جدا کرد و ساختار بندیش رو تجزیه کرد اگه اشتباه نگم و اینطور نگاه کرد که
در مرحله اول این مغلطه رو داره، در مرحله دوم این مغلطه رو داره. تو اصلا تو مرحله اول نباید به پیشرفت توجه کنی و مساوی با بهتر بودن نیست. در مرحله دوم که مثلا توجه کردی این باز مغلطه، در مرحله سوم فلان فلان فلان. اگه از این 11 تا دید مختلف به این جمله نگاه کنیم، هر کدوم چطور میتونه یک اشتباه داشته باشه. و خیلی‌ها دقیقاً با این تنفر از AI اینطور تقابل میکنن که مخالفت با پیشرفت حاج بابا دقیقاً اینجا چیز همین نوشتم. بس چیز دیگری است. من یه کم کم دارم خیس عرق میشم و پنکرم خاموشه که بالاترین کیفیت صدا رو بگیرید. تو 2 سال اخیر به زور پنکر خاموش کردم، به هیچ بهونه‌ای. الان برای آرت دارم این کارو میکنم. حالا اگه بگن AI version looks better چی؟ خب مگه این قشنگ نیست؟ AI هم قشنگه دیگه. یک سری احساسات رو در من داره پرووک میکنه. همون تعریف آرت دیگه. اولا که ویدیو رو بزن عقب دوباره ببین. دوما کوفت زهرمار. سوما بازم کوفت و زهرمار. یک دوباره مقایسه غلطه، بین دو تا چیز متفاوته، تفاوت دارن. ما این تفاوت و این درک رو داشتیم تا الان. این دو رو یکی دونسته اصلا یک خطای منطقیه، دو چیز کاملا متفاوتن. حتی ممکنه به نظر بیاد بشه گفت اپیل تو ناولتیه. آره فکر کنم چون تکنولوژی جدیدتر یا مثلا کیفیت بهتری ارائه میده، کیفیت بهتره هم باید در نظر بگیرم که بتونم بگم پس بهتره یا برتره و بهتره. یا از همون اول چیزی که میخواستم بگم استتیک سوپریوریتیه و اینکه برتری ظاهری مساویه با برتری واقعی نیست. بفهم آرکین چون هر فریم مثل والپیپر اینو اون که باید بفهمه میفهم. آرکین چون هر فریم مثل والپیپر خوب نیست، چون از نظر فنی جذاب تره. توجه کن، چون از نظر فنی جذاب تره یا با جزئیات تره حتی و از نظر فنی هم تمام کارها رو درست انجام داده، پس از نظر هنری هم ارزشمندتره. اشتباه. خیلی از آثار هنری تکنیکی ساده هستن و نمیای بگی فتوشاپ از نقاش دستی بهتره چون کیفیت خروجی بهتره. مثلا مقایسه احمقانه. یا این آرت فقط به خاطر این بهتر نیستش که تکنیکال ترین و ادوانس ترین چیزه و این اجازه رو میده که محصول و هنر بهتری باشه حتی اگر AI جنریت نکرده باشدش. مغلط است. حتی یه چیزی که الان قراره بگم اینجا نوشتم در است یعنی و رو اکثر بحثا تا الان سوار میشده و یه سری از مغلط‌های اینجوری هم جلوتر توضیح میدم یا یه بار بیشتر توضیح نمیدم. مثلا این مثال اگه بخوام بزنم، سلیقه من مساویه با یک حقیقت جهانی و محض. کسی که میگه AI ورژن بهتریه داره نظر شخصی رو به عنوان حقیقت عینی جا میزنه و سلیقه بصری یه چیز کاملا فردیه، نه یک فکت علمی یا قانون و کلی و هر چیزی. هنر فراتر از یه تصویر خوشگل، تمیز، فنی و دیزاینیه. بابا ولم کنی واقعا دیوونه دارم میشم چجوری توی چطور به نظر من بهتره با بهتره فرق داره رو متوجه. دو احساس و معنا هم دیگه باید بگی چیه که اونم تازه بگی باز اونم مغلط است. کلا مشکل درک این مفهوم که بیروحه و اصلا دفینیشن هاشون چطوریه و چطور نمیشه باز معنیشون کرد انقدر سخته برای بعضی باور نکردنی. چند تا چرایی میشه آورد که چرا مفهوم این که AI بیروحه و درک این مفهوم توسط برخی افراد انقدر سخته و واضح نیست، مخصوصا برای نورمی ها، مثل عدم تجربه مستقیم با فرایند و پروسه اون چیز. همین به همین سادگی این میتونه یکی از دلیلاش باشه، نه تنها دلیل، یکی از دلیلاش. یا محوریت و برتری دادن کلن به نتیجه به جای پروسه و فرایند. میبینید یک سری از این مثال ها اصلا اینجوری که AI رو کلن حذف کردی هم به نسبت دو تا آرت که دو تا آدم کشیدن این حرفو بزنی هم باز به نسبت همین مثالی که دارم میزنم اون چیز مغلطه است. که خب همیشه هم گفتم چقدر همیشه پروسه ساختن چیزها دیدنش چقدر جذابه، ولی خب الان مصرف کننده کانسیومر به شدت زیاده که چشم بسته میخواد هر جنسی از همبرگر، حتی اگر همبرگر نباشه و پلاستیک باشه اما تکسچر و طرحی از همبرگر باشه رو هم تو دهنش بکنه. و اینکه کلا اکثریت
به این به نتیجه توجه میکنن که باعث میشه دوتا خروجی رو صرفاً کنار هم قرار بدن و حتی اینکه یک سری جاها بحث و مغلطه این که ما وارد بحث بعدی میشیم، ما هم مثل AI کار میکنیم. این دیگه با مزه ترینشونه دیگه. ما هم مثل AI کار میکنیم و الگوریتم ها میتونن خیلی شبیه به انسان ها عمل کنند و ما انسان ها خیلی الگوریتمیک برخورد میکنیم و مسئله فری ویل داشتن یا نداشتن و اینکه چطور برنامه ریزی شدیم و ما هم مثل AI و یک سری داده به خودمون داریم دیگه. اولا که بیروح بودن میباره از این جمله و دومین چیز فرایند یادگیری متفاوته که باید در نظر گرفت. خودآگاه، احساسات، اراده و تمامی اینها که توی این جمله داره انکار میشه که مثلا توی همین جمله‌ای که ما انسان ها با AI یکیم، یه سیستم کار کردمون یه جوره، یا مغلطه همسانسازی نادرست یا اگه اشتباه نکنم فالس انالوژی، درست نوشتم دیگه، غلط نوشتم برای خودم ولی خب درست، که تو ویژگی های سطحی دو چیز با هم مقایسه میشن اما از نظر بنیادی تفاوت اساسی دارن. هدف و فرایند همه چیشون کاملا متفاوته این دو. برای جلوگیری از همه اینا هم صرفا آموزش عمومی نیازه، همین، و آگاه سازی که خب انجام نمیشه و خود آدم ها هم هی دارن تنبلتر میشن، تنبلتر از این حرفا هستن و بودن و من خودم هم هستم که خودشون رو هول بدن، بخوان هول بدن به یه چیز سمت سخت‌تر. شاید آگاهیشون و اون رزیستنسی که ممکن نسبت به یک سری چیز داشته باشن که نسل جدید، نمیگم نسل جدید، جنزی فلان، هر چی میام جلوتر کلا، شاید من بعد چیدم کلا هی کمتر میشه، باعث میشه که همون AI اسلاپ رو تا ته بکنن تو حلقشون، در حالی که لم دادن هزار تا بهونه و توجیه پیچیده، حتی اصلا یه چیزایی بچینن برای خودشون که شما نتونی و ساختار بندی کنی، اصلا در بیاری طرف چی گفت که حالا بخوای مخالفت هم بکن. تفکر انتقادی یا همون کریتیکال تینکینگ و خیلی چیزها میتونه کمک کنه به این مسئله، ولی ترجیح میدم همون خلاصه کنم به بیروح بودن. باز هم والا من بچه بودم همین تفکر انتقادی و مغلطه و هیچ سوادی حالیم نبود. دقیقا هم پرنسس مونونوکه رو دیدم و تمام غرق شدم تو اون جادو و نقش هر چیز. کاش از شر واکنش‌های سریع و سطحی خلاص بشیم و ارزش و عمق هنر رو بفهمیم و بیاید بشینیم یه بار کلیپ میازاکی رو دوباره با هم ببینیم. 動きを学習させた CG を見せてくれるそうです。これ踊ってるように見えますけど、でこれは早く移動するっていうのを学習させたやつなんですね。これ頭を使って移動してるんですけど、基本痛覚とかないし、頭が大事だとかっていう概念がないんで、だからもう頭をもう普通の足のように使って移動してるっていう。この動きがとにかく気持ち悪いんで、ゾンビゲームの動きに使えるんじゃないかっていう。こういう人工知能を使うと多分人間が想像できない気持ち悪い動きができるんじゃないか。一応こんなことをやっています。اولا اینجا یه توضیح ریزی بهتون بدم. فرهنگ ژاپنی‌ها مشخصاً خیلی متفاوته. برای ژاپنی هایی که به 1 میلیون روش مختلف نمیگن ولی نمیگن، این حرفه که میازاکی میزنه خیلی تو ماچه و فرهنگ ژاپن نه، شکل صحبتشون و خود شخص میازاکی در شرایط مختلف و اسهول بودنش رو هم میشه در نظر گرفت و این صحبتاشه و این که فقط روی این صحبت ها سوار شیم و استناد کنیم اشتباهه و خودش باز فرمی از مغلطه است. چیزی که فکر کنم خواستم جلوتر توضیح بدم. صرفا به خاطر این قضیه این کلیپ داره برینگ آپ میشه چون یک، ملت میازاکی رو به عمد و آگاهانه دارن بولی میکنن به خاطر نظرش. دو، اینکه آرتستایلی که ترند شده آرتستایل جیبلیه، بحث کلا میازاکیه. مگر نه صرف این که منبع بیارم میازاکی همینو گفته پس نظر خودم رو فرم دادم تموم شد، نظر منم همینه، مغلطه اپیل تو اتوریتی یا اون کردینشیال فکر کنم میشه
استناد به مقامات، استناد که کسی که کردیت داره، احساس کردن به نظر یک فرد مشهور متخصص در موضوع مربوط و در نظر نگرفتن سابجکتیو بودن حقیقت یک سری چیزها و مغلطه‌ای هم هست که یه مقدار کلا گمراه کننده است. در نتیجه میفهمم، ولی اون منبع آوردن خودش میتونه یه فرمی از مغلطه باشه نسبت به هر کسی ها، نه اینکه دیگه یک شخص منبع آوردن منبع میتونه غیر معتبر باشه، میتونه ارزش افزوده بهش داده شده باشه به نسبت توسط اشخاص، به نسبت اینکه مثلا تو کتاب نوشته شده، پس خب نوشته شده که شده. آمار استناد میتونه غلط باشه یا چیزهایی که آزمایش شده توی لب و مدرک نسبت بهش هست، چون میتونه خلافش ثابت بشه به مرور زمان. بالاخره تو کتاب اجتماعی کلاس سوم فکر کنم به حق اودین امیدوارانه خونیم راجع به مستند و مقاله ها و شکل کارکردشون و یادمون هست که همیشه یک نفر میتونه با دوباره انجام دادن اون آزمایش و دوباره تست کردن چیزها ثابت کنه که اون مقاله بدون اعتباره یا نتیجه دیگه هم میشه گرفت با این مثلا استنادها، با این شکل از چیزها. نمیخوام درگیر این سناریوها بشم و همه این سناریو رو توضیح بدم، پس بذارید حرفمو مستقیم بزنم، مخصوصا که عاشق اینم که حرفمو مستقیم بزنم بدون اینکه پیش زمینه‌ای بچینم، مثال بزنم و این حرفا. حرفم اینه که اینقدر نباید محکم پافشاری کرد رو چیزی، با همون فشار هم زیر پاتون خالی میشه یهو و یکم چیل و نرمال برخورد کردن با چیزها حل میکنه خیلی چیزها رو، حتی نسبت به چیزهایی که استناد و منبع معتبر هست، چون میتونه در نیو ساینس، لفظ نیو ساینس از کجا هست؟ یهو میاد ثابت میکنه که فلان چیزی که ما خودمون ثابت کردیم با علم الان ثابت شده اشتباهه. حالا میخوای چیکار کنی؟ متوجه میشی چی میگم دیگه؟ You guys get it, right? 毎朝会う、毎朝この頃会わないけど、身体障害の友人がいるんですよ。そのハイタッチするんだけども大変なんです。彼の筋肉がこわばってる手と僕の手でこうハイタッチするで、その彼のことを思い出してね、僕はこれ面白いと思って見ることできないんですよ。これを作る人たちは痛みとかそういうものについてね、何も考えないでやってるでしょ。極めて不愉快ですよね。 حالا کاری ندارم، بازم میگم کاری به صحبته که الان زیر کامنت ها اینجا هست و منظورش اینه که این توهین مثلا به اون اشخاص، توهین به AI چی، اصلا هر چی. بحث الان اینه. ببین そんなに気持ち悪いものをやりたいなら勝手にやってればいいだけで、僕はこれを自分たちの仕事をつなげたいとは全然思いません。極めて何か生命に対する侮辱を感じます。 بدترین چیزی که میتونه بگه نه دیگه. これでもほとんど実験なので、それは分かってます。 そう世の中に見せてどうこうってそういうのじゃないです。 それは本当によく分かってるつもりですけど、どこでたどり着きたいんですか。まあ人間が描くのと同じように絵を描く機械を 作りたいんだ。 はい برای همینه که یک سری واکنش نشون میدن که ما امیده به خودمون و بشریت رو از دست میدیم. حالا بازم جلوتر میگم به شکل دیگه، نه نسبت به این کلیپ، ولی خب 地球最後の日が近いって感じですね。それは人間の方が自信がなくなってくるから。 من دارم میترکم دیگه، کم کم آخراش هم هستیم. ولی خلاصه که بحث با ظرافتی و ریزبینی میخواد، یه سطحی از درگیری و مسئولیت پذیری و چرت و پرتای این شکلی میخواد که ببینیم متوجه شیم که آقا همونطور که گفتم حتی با حذف AI هم باز قرار نیست همه چی دیفالت تبدیل به هنر بشه، یا یهو حالا که توهم دانش و سواد گرفتیم وقتش همه چی رو زیر سوال ببریم یا بگیم که حتما اینجا این بازی یا نقاشی دیزاینی باید اینطور میبوده یا فلان حس رو پرووک کنه باید حتما اینطور میبوده، حتما باید رنگ آبی استفاده کنه تا فلان چیز رو پرووک کنه.
کپی رایت مهمه، دولت ها سیاست مهمه، این آگاه سازی مهمه، سواد مهمه، این درگیری مغلطه ها نشدن مهمه، وجود اون ظرافته برای اینکه یکی نیاد به من بگه چه بدونم آرت فلان مانگا بهتره به این دلیل به این دلیل به این دلیل به این دلیل، همش هم تو تهش دوری که چرت و پرت باش. یه سری قانون نذاشتن که مثلا خب ریدابیلیتی، موشن، پنلینگ، فلان فلان فلان، این مانگا از این چک لیست ها رد میشه، پس این شاهکار هنریه. وجود اون ظرافته و داشتن میگم اون دقته که بدونی از این ور قضیه نیفتی از اون ور قضیه هم نیفته، چه سابجکتیوی چه ابجکتیولی. خلاصه که بر من حال به هم زنه کثافت AI الان تو این حالتی که هست، این که نسبت به یک اثری بایس باشم یا هر چی، یا حتی برای چشمای من مثلا میگم ممکنه تشخیص AI برای هر کدوم از ما سخت باشه و به چشمم زیبا بیاد اون لحظه و به خطا از دستم در بره و حتی به اشتراک بذارم، دلیلی بر این نمیشه که حالا به کسی چیزی ثابت شده. این بحثایی که قبلا پیش اومده بر همونجا اینجا نوشته بودم و من از AI حمایت میکنم و این حرفا، و با نتونستن تشخیص دادن این قضیه مثلا باید ارزش الکی و اضافه به این آشغال بدم و ثابت شد که اینم زیباست. گفتم دیگه همه این مغلطه‌ها رو جلوتر توضیح دادم که این حرفا رو بزنم. و کلا واکنش شدیدی که ایسر نشون دارن میدن به این چیزها رو میفهمم، بخاطر بگیم بالا فیلتر هر چیه، برای اینکه انگار با استفاده از این فیلتر انگار یه پرچم، یه باور رو میگیری بالا سرت و ساپورت میکنی لجن رو. و من گفتم از فیلتر یا استفاده کردم و فردای روزی ممکنه باز هم یهو فیلترش رو تست کنم، ولی میدونم نقشم نسبت بهش چیه و با آگاهی از این تمام چیزایی که گفتم دارم استفاده میکنم. فرق داره، مسئله استفاده نکردنش نبود. همین الان طرف تریلر هاول مووینگ کسل دیدم تو توییتر گذاشته بود، حالا همین الان که منظورم 3 سال پیشیه که اینو نوشتم و اینجا رسیده به جایی که تیکه تیکه همینطوری دارم مینویسم که بفرما آردی که ساخته با اون استایل و جوک بوده، ولی خب نظر مردم یهو نشون میداد که اصلا اینا ارتباطی نداشتن با این اثر، هیچی نمیدونستن، سوار بر هیچن، یا اینجوری که AI چه پیشرفت کرده. خلاصه که AI is useful، ولی توجیه و ترجمه کردن یک سری چیزها حال به هم زنه، در شرایط مختلفی سیچویشنال باید استفاده بشه، تو هیچ شرایطی فعلا به نظرم تا اون اسکوپی که من میتونم نگاه کنم تا به چقدر آینده نمیتونه جایگزین بشه. و چه ترجمه رو در نظر بگیریم، یه چیز ساده به عمد میخوام بگم، چه رانندگی چه هر چیز دیگه‌ای، حالا چیز فیوچریستی که حتما نمیگم، ترجیح اینه یه مترجم یا راننده مواقعی که نیازه حضور داشته باشه تو شرایط مورد نیاز تا بتونه اون چیز رو کنترل کنه. کلا خیلی چیزها نسبت به قضیه میتونه شرایطی باشه و ما اینو گفتم آخرش میخوام بگم، ما خیلی وقت قبل ظهور تکنولوژی داستانهایی در رابطه با تکنولوژی و ماشین جلوی انسان توی ادبیات داشتیم و حتی هنری که یک ربات ممکنه درست کنه در آینده دور یا حتی نزدیک، و نقش و ترجمه ما و ارتباط ما با اون هنری که اون ربات درست کرده و در نظر گرفتن این مناظر مختلف که اکسپلورشون کردیم توی ادبیات و داستان‌های مختلف که چی روح داره یا نداره، و همیشه هم نتیجه های مختلفی بوده به نسبت اون نوشته ها یا آدم های مختلف نسبت به این قضیه. طبق معمول من خودم یکی از اپیزودهای مورد علاقم انیمیشن بین تمام چیزهایی که دوست دارم لاو دف ربات زیما بلوه، یک ربات آرتیست، و میگم این نتیجه های مختلف بوده. طبق معمول هر کسی میتونه باور خودش رو ثابت کنه چون فلان آرتیست فلان داستان رو خیلی خوب نوشته یا فلانی فلان داستان رو خوبتر و چون بیشتر منو پرووک کرده دارم از این حمایت بکنم که نه، ربات نمیتونه داستان خلق کنه. حتی یکی از اپیزودهای مورد علاقه‌ام که دیوانه‌وار دوستش دارم و چقدر زیباست از استاد ناوکی اوراساواست توی پلوتو اپیزود 1 و اون رباتی که نقشش رو بر روی اون پیانو میذاره. ولی خب بحث اونا رو دیگه نخواستم وسط بکشم، حس کردم خیلی پیشیه تر میشه و شده هم تا الان به نظرم. و
چی میشه گفت، یک سری چیزا وقتی اشغال میشه خیلی زیاد میشه به نظر میاد ساده است، نرمه معمولیه، اونقدر ارزش نداره، اونقدر سخت نیست. خب این ابزار اومده که راحت کنه دیگه، در صورتی که چه 2D باشه چه 3D هنوز اچیو کردن خیلی چیزها پروسه سخت طولانی داره، به همین راحتی هم نیست. چه بهتر که راحت بشه، چه بهتر که یک سری ابزار به کمک بیان، یک سری چیزا. ولی خب همونطور که توی این ویدیو هدفم همون آدما بودن، برای مخاطب مصرفگرا که تلاشی برای مخاطب خوب بودن نمیکنه، انقدر نرم شده هر چی شده که دیگه ارزش چیزها و مفاهیم انقدر دست رفته که بعد اینجا من بشینم 2 ساعت یک آرت که با دفینیشنش 2 خطیه رو توضیح بدم، چون به خاطر اینکه دقیقاً دفینیشنش 2 خطیه. فکر کنم اگه اشتباه نکنم اسلاوی ژیژک اگه اشتباه نکنم راجع به این قضیه صحبت کرده بود و میگه فکر کنم سر تاکسیک ماسکولینیتی بود، خدا هم باید پیدا کنم، نمیدونم شاید رفرنس الان رو ویدیو نذارم ولی بیشتر سعی می‌کنم اشاره کنم که خودتون پیدا کردید پیدا کنید. در رابطه با تاکسیک ماسکولینیتی صحبت میکنه و میگه وقتی من دفینیشن اینو میبینم 2 خط بیشتر نیست، خیلی چیزها توی این دفینیشن قرار میگیرن و به خاطر اینکه تو این دفینیشن سطحیه و ما میخوایم از تاکسیک ماسکولینیتی دور بشیم و فاصله بگیریم و بد میدونیمش دیگه بای دیفالت، کلا تو هر شرایطی بده، در نظر نمیگیریم که یک سری چیزها که دارن توی این تعریف قرار میگیرن یک سری جاها نیازن و باید اون رفتار رو از خودمون نشون بدیم یا به اون چیز نیاز داریم و این دفینیشن های سطحی و ساده یک سری جاها چیزها رو خراب میکنه و باید قاب استریکتری شاید چید و شکل دیگه و بهتر تعریف کرد. یک چیز دیگه باید بگم خیلی مهمه، اگه جا بیفته خیلی چیزها ممکنه به اشتباه دستم در رفته باشه و جا افتاده باشه، با این که این متن‌ها رو نوشتم و سعی کردم جا نیفته. یه چیز نهایی هم میگم و اونم در رابطه با پیتنت کردن. حالا بذارید یه ذره جلوتر چون یه چیزی هم نوشتم الان یهو دیدم بالا پایین کردم. حس و حال آرتگردی و پیدا کردن رو خراب کرده این AI و میدونید انگار حالا جدا از این بحثایی که امید به خودمون رو دست دادیم اینا، یه جا آدم یه آرت خفن میبینه انگار نمیتونه دیگه با اون لول باش ارتباط برقرار کنه و لذت آرتگردی خیلی متفاوت شده شخصا برای من و برای خیلی دیگه، برای اینکه حالا باید هر آرتیو که میبینی خیلی غم انگیز زیر توییت اون آرتیست، حالا اینکه غم انگیز هست یا نیست هر کی میتونه یه جور ترجمه کنه یا یه کلمه دیگه جایگزین کنه بگه نه خیلی ترسناک، خیلی احمقانه، خیلی طنز، هرچی. بعد ریپلای بزنی که sorry but did you use AI، میتونم پروسه کارتو ببینم. میگم آدم حس میکنه دیوونه شده که بعد یه چیز سطحی رو توضیح بده، به جای تکامل پسرفت داریم میکنیم. میفهمم دیگه، میفهمیم چرا میازاکی میگه انگار این بشریتمون رو از دست میدیم و امیدمون نسبت به این چیزا هیچ جلوگیری نسبت به این چیزا نیست، قدردانی نیست به چیزای درست، چون دارم تبا تحصیل تلاش نمیخوام بگم ولی اونطوری میگم همون اول ویدیو گفتم که سجا ممکنه بگم همه، ولی من آدمی نیستم که بخوام درگیر این کلمه بشم، ولی خب it just hopeless seems hopeless کلا. و اینو میخواستم بگم محدودتر کردن به اشتراک گذاشتن این فرهنگ، چیزی که برای به اشتراک گذاشتنه حتی اگر پول و لایسنسی پشتش باشه، به خاطر اینکه حرف این ایندی دیو ببینیم. Somebody had posted on Twitter saying, I love pirating indie games. And it shows that they're downloading Ultra Kill. The developer for Ultra Kill quote tweeted saying, as a creator of said game, you should only support indie games if you can. But culture shouldn't exist only for those who can afford it. Ultra Kill wouldn't exist if I hadn't had the easy access to movies, music, and games growing up. If you don't have money, you can support via word of mouth. Culture shouldn't exist only for those who can afford it. For real. For real. That is such a hot line. و این چیزا با اینطوری نیستش که با کپی رایت و پیتنت و این حق انحصاری طلبی و این چیزا فیکس بشه. همه چی رو بدتر میکنه، خیلی بدتر میکنه و اگه نمیشه اینو ببینید خیلی سطحی به قضیه نگاه کنید و تاثیر منفی خیلی عمیق‌تری میذاره. پیتنت کردن و کپی رایت و با اینجور چیزا سراغ قضیه رفتن مانع از حالا این دزدی هنری خب یه چیزی که کامل جدی میشه درگیر شد ها، ولی میگم خیلی محدود کنی، پیتنت بزنی، مثلا نباید این آرت استایل کسی یاد بگیره فلان فلان، مانع ایجاد آثار جدید
نوآوری خلاقیت میشه، خلق هنر محدود به یک سری چهارچوب و قوانین خشک تو خالی میشه، عملا یک تهدید این کار نسبت به دست رفتن معنای هنر. تازه اون موقع است که محدود میشه دسترسی عموم و افزایش انحصار رو میبینیم، انحصار طلبی و دوباره درگیر شدن بازار و مارکت و این چیزها توی این قضیه و همه چی همه جوره فقط و فقط و فقط بدتر میشه. با انحصاری کردن فقط اون چیزها رو بدتر میکنه. پیتنت زدن و کپی رایت و باید آزاد باشه، باید آزاد باشه برای اشتراک و خب هر چیزی به شکل‌های مختلفی نتیجه‌های منفی یا مثبت خودش رو داره که کمترین انتظاری که میشه داشت از انسان‌ها توجه به این حقیقت‌ها و نتیجه‌های منفی و مثبت و تشخیص و جدا کردنشونه، نه اینکه قرار دادنشون توی یک چیز مثبت. این اون چیزیه که می‌دونید. ولی آره، اگر شما هم صحبتی در رابطه با این موضوع دارید، آرتیست هستید نیستید، feel free to comment. اگر من چیزی جا انداختم یا خطایی داشتم دیگه الان که دارم منفجر میشم، ولی خب حتما بهم بگید. تا همین الان با اینکه برای این ویدیو کاری نکردم و هنوز تازه قرار بره توی پروسه ادیت و فکر نمی‌کنم ادیت خاصی هم بزنم، در هر صورت 5 ساعت وقت گرفته. اصلا بحث اینکه وای چقدر ازم وقت گرفت اینا نیست، صرفا اینجوری هم این خستگی امیدوارم موجب این نشده باشه چیزی رو جا انداخته باشم، هرچند که در نهایت بهونه نخواهم کردش. اگر چیزی جا افتاده، حقیقت قضیه اینه که خودم بی توجهی و بی اهمیتی کردم نسبت به زمانی که میتونم بابت این متن کیفیتش و دسترس پذیر کردنش یا از نظر مفهومی و چیزهای دیگه براش بکنم. امیدوارم که نمیدونم چجوری دارم جا میگم، ولی امیدوارم لذت برده باشی از ویدیو و هر نحوی. همین، چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب روزگار خوش.